سلام، خوش اومدین به 35مین شماره از سرخابی ترانسفر. امروز یک شنبه 12 تیر ماه، آخرین اخبار نقل و انتقالات 24 ساعت گذشته فوتبال ایران و داغ‌ترین خبرهای این بازار رو مرور می‌کنیم. پرسپولیس به دنبال هایجک ابوالفضل جلالی از استقلال. ابوالفضل جلالی مدافع چپ ملی پوش استقلال درخواست اصلاح قرارداد خود را به مدیران آبی پوشان تهرانی داده و در صورت عدم توافق با مدیران باشگاه احتمال جدایی اون از جمع آبی های پایتخت وجود داره. در این میان شایعات عجیبی پیرامون مذاکره احتمالی جلالی با مدیران باشگاه پرسپولیس به گوش میرسه که در صورت تحقق نقل و انتقالاتی غیر منتظره برای لیگ 22 شکل میگیره. رضا اسدی با پرسپولیس به توافق نرسید. رضا اسدی هافبک دفاعی شماره 8 سرخ‌ها که فصل گذشته به این تیم پیوسته بود و تونست فصل رو با ثبت 4 گل به پایان برسونه، در شرایطی که با دعوت یحیی گل محمدی جهت تمدید قرارداد مواجه شده بود، در جلسه ابتدایی با مدیران این باشگاه به توافق برای تمدید دست نیافت. جلسه روز گذشته پرسپولیس با مدیر برنامه این بازیکن در شرایطی به پایان رسید که طرفین به نتیجه مثبتی برای ادامه همکاری دست نیافتند و بر اساس شنیده‌ها راه برای مذاکرات بعدی هم با توجه به فاصله پیشنهادی طرفین بسته شده. توافق پدیده استقلالی‌ها با شارلرووا. امیر حسین حسینزاده بازیکن جوان آبی پوشان با توجه به بند فسخی که در قراردادش داشت موفق به جدایی از پایتخت نشینان شد. حسینزاده با فعال کردن بند فسخ 250 هزار دلاری برای عقد قرارداد رسمی با شارلرووا راهی این کشور شد تا به زودی به صورت رسمی به عنوان خرید جدید این تیم معرفی بشه. ستاره خط دفاعی آبی ها ماندنی شد. بعد از استوری اینستاگرامی رافائل سیلوا، مدافع برزیلی فصل گذشته استقلال در صفحه شخصیش، بسیاری به این نتیجه رسیدند که اون تلویحاً از هواداران استقلال خداحافظی کرد. اما اصل ماجرا از این قراره که طرفین در مذاکراتشون بر سر مبلغ قرارداد دچار اختلاف شده بودند، اما با مذاکرات جدید اختلافات کلی حل شده و این بازیکن تقریباً با استقلالی‌ها به توافق نهایی دست یافته تا به زودی قراردادش رسمی بشه. کاپیتان استقلال با فولاد به توافق رسید. وریا غفوری کاپیتان استقلال با فولاد خوزستان به توافق رسیده و اگه اتفاق خاصی طی روزهای آینده رخ نده، باشگاه خوزستانی از این خرید رونمایی خواهد کرد. بر اساس شنیده‌ها طی 48 ساعت آینده وضعیت کاپیتان فصل گذشته استقلال برای توافق نهایی با فولاد مشخص خواهد شد. این باشگاه جنوبی از روز 11 تیر ماه سال جاری تمرینات پیش فصل خود را آغاز کرده و جواد نکونام قصد داره هرچه سریع‌تر با نفرات کامل برنامه‌های تمرینیش رو برای فصل بعد پیگیری کنه. ساپینتو برای جذب محبی وارد عمل شد. بر اساس آخرین اخبار از پرتغال، رضایت‌نامه محمد محبی مبلغ 500 هزار دلار تعیین شده و خود اون هم آماده عقد قرارداد 2 ساله با باشگاهی است که خواستار جذبش باشه. به این ترتیب به نظر میرسه یکی از 2 باشگاه استقلال و سپاهان بتونند این ملی پوش سابق فوتبال ایران رو به خدمت بگیرند. نکته جالب این که ریکاردو ساپینتو از طریق مدیر برنامه معروفش شخصاً برای جذب محبی وارد عمل شده و بخشی از پیگیری‌ها توسط این سرمربی پرتغالی در حال انجامه. سپاهان به دنبال هایجک ژان کارلوس از استقلال. هرچند جواو ده آندراده نتو خبرنگار برزیلی مدعی شده که شانس پیوستن ژان کارلوس به استقلال 99%، اما از امروز ردپایی از علاقه باشگاه سپاهان برای هایجک این هافبک برزیلی در ماجرا به چشم می‌خوره. بر اساس شنیده‌ها طلای پوشان نقش جهان باب مذاکره با ستاره برزیلی رو باز کرده و رقمی بالاتر از آبی پوشان تهرانی رو به طرف مقابل پیشنهاد دادن. پاختاکور رقیب سرخابی ها برای جذب سامان فلاح. باشگاه پاختاکور ازبکستان با ارسال نامه‌ای به باشگاه پیکان به طور رسمی خواهان جذب سامان فلاح شد. مدیران پاختاکور در نامه خود به مسئولان پیکان درخواست کردند تا شرایط جذب فلاح را اعلام کنند و حالا پیکانی ها در صورتی که تمایل به ترانسفر این بازیکن داشته باشند باید به طور رسمی جواب نامه باشگاه ازبکستانی را بدن. در حالی تمایل این تیم ازبکستانی به جذب فلاح در رسانه ها منتشر شده که 2 تیم استقلال و پرسپولیس هم خواهان به خدمتگیری این ستاره هستند. جدایی اسماعیلی از العربی قطعی شد.
روزنامه الرایه با انتشار گزارشی تلویحاً از پایان کار فرشید اسماعیلی در باشگاه قطری العربی خبر داد. این در شرایطیه که مهرداد محمدی، وینگر چپ‌های ایرانی که دو فصل در العربی حضور داشته، جزو 4 بازیکن خارجی این تیم برای فصل آینده خواهد بود. قابل ذکر اسماعیلی در 14 بازی از لیگ ستارگان قطر موفق به زدن 1 گل و ارسال 1 پاس گل شد. محمد مهدی محبی شاگرد ربیعی شد. محمد مهدی محبی هافبک پیکان به مس رفسنجان پیوست و در لیگ 22 پیراهن این تیم رو برتن می کنه. این وینگر 22 ساله در فصل قبل 18 بار برای پیکان به میدون رفت و 1 بار هم برای خودروسازان گل زنی کرد. این بازیکن سابقه بازی برای نفت مسجد سلیمان را هم در کارنامه داره و برای امیدهای ایران هم بازی کرده.